نقد ادبی معرفت است برای ارائه فهم و تعبیر متن ادبی که تنوع فهم و درک یک متن ادبی را توسعه می بخشد. هر نقد بر متن ادبی زمینه ساز یک چشمانداز می شود که خوانندگان می توانند از آن چشمانداز به متن ادبی نگاه کنند. در نقد ادبی بیشتر با فهم متن ادبی سر و کار داریم تا با معنای آن. با ارائه فهمی از متن ادبی ما به توسعه فهمی شدن پدیده ادبی می پردازیم. فهم اقتدار و مطابقت معنا را ندارد. معنا در برداشت ما استوار بر دریافت ثابت و مشخص از متن بوده، گویا که هر متن با متن ادبی فقط یک معنا دارد و بس، در حالی که از فهم و بینش می توان برداشت کثرت‌گرا از متن را داشت. بنابراین فهم متن نسبت به معنای متن دریافت امروزی تر می تواند از متن باشد. نقد را سره از ناسره جدا کردن و شناختن محاسن و معایب گفتند. در اصطلاح نقد به مفهوم داوری و قضاوت دو جانبه در مورد یک گزار است. این واژه در لغت به معنی بهین چیزی را گزیدن آمده است. انتقاد اگرچه معادل این واژه نیست و تفاوت‌های مفهومی با آن دارد، اما همواره همراه این واژه بوده است. میشل فوکو در مقاله معروف مؤلف چیست نقد ادبی را چنین تعریف می کند. کار نقد آشکار ساختن مناسبات اثر با مؤلف نیست و نیز قصد ندارد تا از راه متون اندیشه یا تجربه ای را بازسازی کند، بلکه می خواهد اثرش را در ساختار، معماری، شکل ذاتی و بازی مناسبات درونیش تحلیل کند. در اینجا مسئله پیش می آید اثر چیست؟ بدین ترتیب می‌بینیم نقد ادبی تعریف واحد ندارد. در گذشته نقد ادبی را بررسی نقاط ضعف و به دست آوردن معایب اثر قلمداد می‌کردند، ولی امروز بیشتر بر نقاط قوت اثر تاکید می‌ورزند. نقد ادبی امروز یکی از شاخه‌های علوم ادبی به حساب می‌آید. در مورد آن کتاب‌های زیادی نوشته شده است. نقد ادبی همواره باعث شکوفایی و رونق ادبیات گردیده است، اما در افغانستان هنوز نتوانسته جایگاه خود را تثبیت نماید. نبود نقد سالم ادبیات ما را آسیب پذیر ساخته است. دلیل آن چه میتواند باشد؟ نبود نقد ادبی سالم ریشه در چه عاملی دارد؟ پیشینه نقد ادبی به سده چهارم میلادی در یونان برمیگردد. ارستیفانس از نخستین منتقدان ادبی است که با نوشتن نمایشنامه غوکان، اوریپیدس شاعر تراژدی سرای بزرگ یونان را مورد استهزا و هجو قرار داد. افلاطون از دیگر نظریه پردازان ادبی است که در رساله فدروس شعر را هذیان خواند. فن شعر ارسطو مهمترین و قدیمیترین کتاب در زمینه نقد و فنون ادبی و پیشگام نقد زیبایی شناختی به شمار می رود. هوراس یکی از بزرگترین منتقدان رومی است که با نوشتن کتاب هنر شاعری و بیان قواعد شعری پرداخته، عقل سلیم را اساس نگارش خوب دانسته است. خلاقیت و ذوق هنری شرط ضروری برای یک منتقد است. کسی که نقد می کند باید با محیط و شرایطی که اثر ادبی در آن پدید آمده آشنایی خوب داشته باشد. علاوه بر آن باید از علوم دیگر مثل سیاست، جامعه شناسی، مذهب، روانشناسی، تاریخ و غیره بهره برده باشد. از این جهت باید گفت نقد ادبی نیازمند آگاهی کامل نسبت به اصول و قواعد ادبی و تمامی مسائل مرتبط با آن می باشد. اما در کشور ما کسی که نقد می کند جز اندک شناختی که از فن ادبی دارد و به اجمال می‌داند که شعر و داستان چیست و بسیاری از قوانین ادبی و مسائل مربوط به نقد آشنایی لازم ندارد. بعد از دانستن این که نقد ادبی از چه آسیب‌های برخوردار می‌باشد، روشن می‌گردد که چرا نقد ادبی در کشور ما نهادینه نشده است و نتوانسته جایگاه لازم خود را به دست آورد. عمدترین عامل به باور این قلم عدم شناخت دقیق از نقد و فنون ادبی است. همین امر اغلب باعث شده تا نقد ادبی در کشور ما به سطحی گرایی دچار گردد و کمتر خواننده داشته باشد.
در پنجره بوی ماه هستید و صحبت امشب در بوی ماه از نقد ادبی است و جناب دکتر حفیظ شریعتی سحر را با خود داریم. به بس خوش آمدید. سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان عزیز. امید که روزهای خوبی داشته باشن. در خدمت شما هستیم. اگر کوتاه بخواهیم از نقد تعریف داشته باشیم، نقد ادبی چیست؟ اول قبل از همه که بریم روی نقد ادبی، میخواییم نقد بدانیم نقد چی است؟ در گذشته آنچه را که نقد میگفتن بیشتر روی کرده سر از ناسره بود، یعنی خوب از بد. ریشش در همون باورهای قدیم بودن که گویا وقت دانه های قیمتی را میفروختند، در میان اینها یک سری دانه های که قیمتی نبودند، بیارزش بودند یا تقلبی بودند نیست، یکی میکردند. وقتی قصه سره و ناسره یا خوب از بد پیش میامدند، آدم هایی بودند که میفهمیدند این دانه قیمتی است، ارزشمند است، اصیل است و این دانه تقلبی است. این گذشته چه زمانی بود؟ گذشته های خیلی دور، آغاز جنبش های ادبی در کشورهای ما و خاورمیانه مانند اینا. اما پس اینها نقد ادبی روی کرد دیگری پیدا کرد و او به این صورت بود که فقط خوب و بد کافی نبود. یعنی شما اگه بیاین فقط یک متن رو خوب بفهمین که کجاش خوب هست کجاش بد است، هیچ کمکی به مخاطب نمیکنه. این برای نویسنده خوب هست. اگر شما یک متنی را خوب و بد کنید و بعد بگویند که مشکلاتش کجاست، کاستی هایش کجاست، افزودنی هایش کجاست، کجا باید درست شود، مسلما برای نویسنده خوبه، برای شاعر خوب است، برای یک داستان نویس یا یک رمان نویس عالی است، به خاطر اینکه ضعف هایش برطرف می شود. و اما از طرف دیگر ممکن است کتابش در چاپ دوم یا مثلا فرض کنید نویسنده ما در بخش های دیگر میتونند خوبتر ظاهر شود، اما هیچ کمک مخاطب نمی کند. مخاطب کار به این ندارند که این متن کجاش ضعف دارد، کاستی هایش کجاست، افزودنی هایش کجاست، کجاش بهتره، کجاش بدتر است. به خاطر همین هست که در نقد مدرن یا نقد امروزی تلاش بر این هست که متن مخاطب محور باشه، نقد مخاطب محور باشه. باید در متن بدون اینکه ما فکر کنیم کاستیش چی هست، کجاش باید بهترن ناسره سرش بکنیم، کمک کنیم به مخاطب که متن رو بهتر بفهمد. به خاطر همین هست که نقد جدید یعنی نقد مخاطب محور برای فهم بهتری متن. بسیار خوب. آیا برای نقد می شود در تاریخ رد پای پیدا کرد؟ البته در تاریخ ملل شاید نخستین نقدها در حوزه فلسفه باشند، در یونان باستان و روم و بعد کشورهای خاورمیانه، سومریان، بابلیان و مانند اینها. اما بیشترین نقدهای ادبی از روزگاران اسلامی به بعد در کشور ما بیشتر یا در حوزه تمدنی زبان فارسی بیشتر مال نویسندگان شیرازی هستند، سکاکی و مانند اینها، بزرگان مانند اینها یا لقل مثلا جاهز و کسانی دیگر. تمام تلاششان برای این هست که همون روی کرده سر از ناسره را در نقد داشته باشند. من به یاد دو گروه از آدم ها افتادم. گروه اولی که به نقد باور ندارن، میگن نقد یعنی چی؟ چی معنا؟ نقد چرا؟ و گروهی که از نقد متنفرن، یعنی نمیشه اونا رو نقد کرد. این دو گروه چگونه گروه هایی هستن؟ در افغانستان چیز به نام نقد وجود نداره. ما سالهایی است که در افغانستان به دنبال یک منتقدی خوب میگردیم، یک منتقدی که بتواند متن رو خوب بشناسن و متن آشنا باشن و متن رو به درستی خوانده باشن و سرانجام بیان کمک کنن برای اینکه ما متن رو خوب بفهمیم، یعنی کمک کنن به نویسنده برای اینکه مخاطب سخنی رو به درستی بفهمند و بازنمایی کنه سخنانی و کارها و هدف و آنچه را که نویسنده خوانده است، فهمیده است و نوشته است. در روزگاران ما دو تا گروه هست. گروهی که اصلاً به مخ باور ندارن به قول شما، اینان بیشتر مستبدان ادبی هستند و بیشتر تلاششان بر اینند که هیچ کس درباره آنچه را که نگاریده است سخن نگویند و معمولا هم آدم های خشین و گاهی هم بی‌حوصله و غضبناک هستند و تلاششان بر این هست که متنی که تولید میکنند این بهترین هست و گویا هیچ عیبی در متنش نیست و مهم هم نیست که مخاطب چیز بفهمند یا نفهمند و بیشتر احساس میکنند که متنی که تولید شدند مال خودش هست و در نتیجه آنچه هم که می نویسند بهترین هست. اما گروه دیگری که بیشتر متعلق به یک جامعه باز و یک جامعه
نقد شناس و یک جامعه متن محور و مخاطب محور هست. معتقد است هر متن باید وقتی بیرون میاد اما اتفاقی که ما تحت عنوان مرگ مؤلف میگوییم اتفاق میافتد. مرگ مؤلف به این معناست که اگر نوشته به بازار آمد، اگر اثری به بازار آمد، با چاپ شدن یک اثر نویسنده میمیرد، نویسنده تمام میشود. اون زمان مخاطب هست که شروع میشود. متن برای مخاطب، با مخاطب محوری. دیگه کس به دنبال نویسنده نمی رود که نویسنده کیست، چی کار کرده و چی نوشته. همه می آین به دور متن می چرخد و متن رو بررسی می کند و سرانجام می فهمن این متن چقدر استوار و سامان یافته است. حالا چه از نظر محتوایی، چه از نظر ساختاری و مانند اینها. روی کرده نقد در افغانستان روی کرده متن نیست که بیاید نگاه مخاطب محورانه به نقد داشته باشند یا مثلا به کتاب دو اثر داشته باشند. بیشتر نگاهشان در این ببینه کی هست، بعد شروع میکنه به نقد کردن. یعنی در حقیقت نقد از طرف منتقد خراب کردن هست و از طرف صاحب اثر هم ایجاد دشمنی، سوء تفاهم و توهم توطئه مانند. احساس میکنم ما به یک گونه ای از نقد در کشور طرف هستیم که بو نقد بیمارگونه میگویند، نقد پر از سوء تفاهم و نقدی که تلاشش بر این هست که نویسنده را خراب کنن، بدون اینه که تلاشش بر این باشن که بیاین به مخاطب کمک کنن برای این که اصلا نویسنده چی گفته است، اصلا هدف نویسنده چی بوده است. دقیقا نقد و ویراستاری از هم چه تفاوت داره؟ کوتا نقد چیزیست و ویراستاری چیزی دیگر. ویراستاری برای بهتر کردن متن هست. یعنی متن رو میایین از نظر املا و انشا و از نظر درست نویسی و مهمتر از همه چه از نظر محتوایی، چه از نظر فنی یا تخصصی ساختاری بهتر کردن متن هست، برای اینکه مخاطب این متن رو راحت‌تر، روان‌تر و پویاتر درک کند و بفهمد. اما نقد این هست که شما میایین زاویه‌های پنهانی یک متن رو آشکار می‌کنین تا مخاطب متن رو به درستی بفهمن و درک کنن. بیشتر رویکرد محتوایی و رویکرد درونی به متن هست. اما بیشتر در ویرایش و کارهای ویراستاری تلاشمان بر این هست که بیشتر رویکرد ساختاری داشته باشیم و متن رو پویا کنیم تا روان کنیم تا مخاطب درست بفهمه. بسیار خوب، ممنون که به بحث امشب سهم گرفتید. سلامت باشین. بقیه بحث را با مهمان دیگر ما دنبال خواهیم کرد. با ما باشید. بازم پنجره بوی ما هست و مضمون امشب بوی ما نقد در کل و در اخص نقد ادبی است و از آقای یامان حکمت، منتقد ادبی، نویسنده، پژوهشگر و استاد دانشگاه دعوت کردیم به بحث تشریف بیارن. خوش آمدید. سپاس از شما. خوشحالم که یک بار دیگه هم در خدمتتون هستم. آقای حکمت، نقد ادبی چیست؟ در کل میخوایم اول بدانیم نقد چیست؟ میکنید برای نقد تعریف های زیادی وجود داره. قطعا نمیتونیم تو این مدت کم به تعریف نقد بپردازیم، یا حداقل من به یک تعریف کلی ازش راضی نمیشم و نمیتونم این رو بیان بکنم. اما میتونیم به طور در واقع کلیت بگیم نقد چیزیست که در واقع برخواسته از یک فلسفه خاص و نظریه خاصه که نگاه انتقادی به پدیدارهای پیش روی خود داره. این نگاه انتقادی از تفکر انتقادی مایه میگیره. تفکر انتقادی چیزیست که برای هیچ امری یک تقدس پیشینی قائل نیست. یعنی اگر به هر متنی یا به هر پدیداری در واقع رو میکنه و توجه میکنه برای مطالعه اون متن، برای اون متن تقدس خاصی قائل نیست، بلکه او رو همه متنها رو در یک سطح و در یک شرایط مساوی نگاه میکنه. در چنین کلیتی وقتی داریم بحث میکنیم میگیم نقد برخواسته از فلسفه است و نگاه منتقدانه داره به متون پیش رو، در واقع داریم از یک امر پیش رونده رو به آینده صحبت میکنیم، امری که معتقد هست
که منتقد باید کسی باشه که مسلح به ابزار و دانشهایی باشه. ابزار در واقع کلیدواژه ها و اصطلاحاتی است که با اونها به نوشتن نقد و بیان نقد میپردازه و مسلح بودن به دانش هم یعنی یک سیطره و تسلطی بر چند نوع دانش و حوزه های فرهنگی. یعنی ببینید، کسی که میخواد نقد بکنه در هر نوع امری، اگر میخواد نقد در حوزه مسائل سیاسی داشته باشه، نقد در حوزه مسائل اجتماعی داشته باشه، نقد اقتصادی باشه، باید ابزار اون نقد رو دارا باشه. یعنی بتونه اون ترمینولوژی اونها رو، اصطلاحاتشون رو، کلید واژه هاشون رو داشته باشه که نقدی که میکنه نقدی مستند در این حال با صورت علمی باشه. از طرفی اگر نقد سیاسی، نقد در امر سیاسی داره انجام میده، باید تسلط به حوزه های مختلف داشته باشه و این حوزه های مختلف رو بهش یک تسلط نسبی داشته باشه. بیس یا پایه همه امور انتقادی امروزه همه به این معتقدن، دانش زبانشناسی و دانش نشانشناسی است. یعنی شما حتی اگر در حوزه مسائل سیاسی هم میخوای نقد بکنی یک متن و یک جریان رو، ضمنی که به اون حوزه اشراف کلی داری، باید تو این حوزه های پایه‌ای یعنی زبانشناسی، نشانشناسی، مردمشناسی هم تسلط اندکی داشته باشی یا تسلط مناسبی داشته باشی. حالا ببینید، از همین تعریف کلی که عرض کردم خدمتون، وقتی ما میخوایم بیایم به نقد ادبی بپردازیم که از اولین در واقع حوزه های انتقادی در دانش بشر بوده نقد ادبی، میبینیم که در چنین حوزه ای هم ما نیازمند این امور هستیم. شما یک منتقد ادبی وقتی میخواهد یک متن، یک شعر، یک داستان، یک کتاب رو نقد بکنه، باید اونقدر تسلط به اون حوزه‌ای که میخواد نقد بکنه داشته باشه که بوتیقای اون حوزه رو به طور کامل بشناسه. یعنی زبانشناسی بدانه، نشانشناسی بدانه، فلسفه و نظریه بدانه، به شما که عرض کنم حوزه مطالعات فرهنگی رو بهش تسلط داشته باشه، سبک شناسی بدونه، تا این که بتونه اون متن رو درست بشناسه. این یکی از اون آسیب‌هایی که ما الان در حوزه نقد ادبی داریم همین است که ما اون نقد، اون متنی رو که بهش مراجعه کردیم برای نقد درست نمی‌شناسیم. یعنی اون متن رو با چارچوب خودش باید بتونیم بشناسیم. در حوزه‌های دیگر هم همین طوری هست. ببینید، در باور امروزی، یعنی باور نقد پساساختگرا و نقد پست مدرنیستی، همه چیز جامعه یک متنه. متن فقط به معنای متن مکتوب نیست، یک راهپیمایی افراد به در اعتراض به یک موضوع مدنی یک متن هست، یک تصویر روی یک نقاشی، یک تبلیغات در یک خیابان متن هست. هر چیزی، شما از مثالی که بنده زدم میخوام بگم هر چیزی رو شما اینجا متن میدونید. بنابراین در اون حوزه هم اگر ما میخوایم نقد بکنیم، باید در اون چارچوب اون متن رو بشناسیم، بهش تسلط داشته باشیم. ما به این میگوییم شناخت بوتیقا. گرچه بر سوالای دیگر من شما جا نگذاشتید، یعنی خیلی بسته و کامل بود بحثتان. بنوان سوال آخر، چی کار باید کرد که از این شرایط بد نقد بیرون بیاییم؟ ببینید، بجز اون مسئله مطالعه که عرض کردم خدمتتون، باید بدونیم که این حوزه انتقادی یک حوزه خاصه. یعنی ما نمیتونیم از همه بخوایم، همینطور که خیلی ها شاعر هستن بخوایم خیلی ها منتقد باشن. نه، خیلی کم پیش میاد که این اتفاق بیفته. برخی استادان دانشگاه و کسانی که محققان و پژوهشگران که استعداد نقد دارن و تلاشگری و کوششگری هم برای مطالعه دارن، اونا باید به این سمت حرکت بکنن. یعنی بجز این حوزه در واقع مطالعه، من توی کتاب مواجهه با متنم این رو به تفصیل پرداختم، اگر
در یک جامعه فضای گفتمانی به وجود نیاد برای نقد، نقد جامعه جامعه منتقدی نمیشه. یعنی اینکه یعقوب یسنا گاهی و نقد بنویسد، گاهی مجیب مرداد، گاهی مسعود حسنزاده، گاهی برخی دوستان دیگر، ما به این شکل راه به جایی نمیبریم، بلکه باید یک فضای گفتمانی، یک دیسکورسی تو حوزه نقد ادبی به وجود بیاد که مدام این چرخ را بچرخونه. این گفتمان یا در توافق عده‌ای در کنار هم به وجود بیاد، یا در تضاد آرای اونها در مقابل همدیگه به وجود بیاد، که مدام افراد در موافقت با هم یا در مخالفت با هم نقد بنویسن، تا ما از این فضای ساکت و این سکوت گسترده در حوزه ادبیات و فرهنگمان خارج بشیم. خب اگه این گفتمان چطوری به وجود میاد؟ من تو کتاب مفصل بهش پرداختم. باید ما دو تا حوزه رو بتونیم در واقع بهش توجه نشون بدیم. یکی حوزه رسانه است، یکی حوزه دانشگاهی است. یعنی اگر رسانه های ما، ولی مدیاهای مختلف داره، یکی برنامه پربیننده مثل بوی ما هست، گاهی هم فیسبوک هست، گاهی نمیدونم روزنامه ها هستن، هفته نامه ها هستن یا مجلات تخصصی، باید به اون سمت هم توجه بشه. یکی هم به سمت دانشگاه ها، ما اگر نتونن فضای دانشگاهی فضایی باشه که درش نقد ادبی مهم باشه، ما به مرور زمان فضای دانشگاهیمون فضای خموده میشه. در اینو که عرض میکنم کلی ها، نه فقط برای افغانستان، ایران، تاجیکستان، در همه سطوح دانشگاهی است. خب البته ما میدونیم در اروپا و آمریکا، یعنی اونا برای بروزترین مسائل فرهنگی و ادبیشون اونجا چیز دارن، دپارتمنت دارن و بهش میپردازن. ما بیشتر حوزه ادبیات فارسی دری رو میگیم. اگر دانشگاه ها به حوزه نقد ادبی توجه نکنن، به مرور زمان دانشها دانشهای فرسوده ای میشن، دانشجوها هم به همین شکل دانشجویانی میشن که فرسوده میشن. بنابراین ما به این مسئله به شدت نیاز داریم که رسوخ بکنیم توی افرادی وارد دانشگاه بشن، چون جامعه هدف اصلی ما جامعه دانشگاهی هستند. یعنی دانشجویانی که تو حوزه های مختلف تو دانشگاه هستن، اونا هستن که کتاب میخونن. تو فضای دانشگاهی است که محیط های مراودات فرهنگی و ادبی و غیره گرم هست، اونها میتونن جامعه مخاطب ما باشن. باید به اونجا توجه بشیم. حالا این نقد ادبی یک فرزند ناخوانده نیست برای فضای دانشگاهی. این نقد ادبی قرار نیست صرفاً به ادبیات معاصر بپردازه یا به جریانات ادبی معاصر بپردازه، نه، نقد ادبی در حوزه تصحیح متون، خوانش متون کلاسیک و نقد متون کلاسیک اتفاقاً خیلی بیشتر خواننده داره. این نکته خیلی مهمیه و ببینید اگر این اتفاق نیفته، ما مدام بیشتر به این سکوتی که داریم فرو می‌رویم. دکتر استاد رهنورد زریاب ایران که آمده بودن صحبت میکردن که در افغانستان خیلی ها فروغ و فرخزاد و محمود دولت آبادی، احمد شاملو رو میشناسن. ما در خود افغانستان این اتفاق نیست، یعنی دوستان افغانستانی خیلی از شاعران و نویسندگان بزرگشون رو نمیشناسن. از اون صفحه زبان فارسی دری یعنی ایران هم خیلی از شاعران و نویسندگان افغانستان رو نمیشناسن. این اتفاق چرا افتاده؟ اونم در عصر رسانه. الان که فیسبوک در افغانستان این همه فراگیره، دلیلش اینه که ما سکوت، دوستانی که در افغانستان دارن می نویسن درباره یا شاعر و نویسنده هستن، خودشون سکوت کردن. ما چند تا متن درباره آثار استاد رهنورد زریاب نوشته شده، درباره استاد واصف باختری چقدر نوشته شده، جز تک و توکی. اما شما ببینید درباره محمود دولت آبادی اگر خودش 20 تا کتاب داره، 120 تا کتاب دربارش نوشته شده بود. خب همون آسیب است که شما قبلا یادآوری کردید که اینجا چون مسلح به ابزار نقد نیستند و درونگرایانه بحث نقد رو دنبال نمی کنند، فضا یک رقم متشنج هست و هیچ کس اجازه نقد به دیگری را نمی دهد. و ممنون شما که به بحث امشب پرداختید. خواهش میکنم. ممنون از شما که به این امر مهم و تخصصی توجه داشتید. خواهش میکنم. با بقیه قسمت های بوی ماه باشید.
در گنجینه بوی ما هستید و باز هم گوهر نایابی داریم. طبق معمول خودشان خود معرفی میکنم. درود خدمت برنده های عزیز تلویزیون آریانا. مریم مهتاب هستم از ولایت بدخشان، دانشجو در ولایت تخار و همچنان مهمان در ولایت کابل. فعلا هم در حضور شما در برنامه گنجینه. گنجینه بوی ما. گنجینه بوی ما. خیلی می یک چیزی در این اولین جملات شما دیدم، این که یک زمانهای زنان در آن واحد در سه تا ولایت نبودن. زیر چادر مثلا مخفی بدخشی در بدخشان بانوی بود که فقط میتونست نامه به یک زن بنویسه و از آنچه که داشت حرف بزنه، و حال بانوی از بدخشان همزمان در سه تا ولایت است. یک نوع عادت مست است. هنوز خیلی میخواییم پای ما فراتر از اینجا که همزمان در خارج داخل باشم. این عادت مست هلاش در پای جستجوی نمی کار هستم. همزمان در همه جا باشم. همزمان که دانشجو هستم پایم قید دانشگاه هستم. هنوز گنزی میکنم. دانشگاه گنزی میکنم. بسیار خوب. تا چه سال بدخشان بودی؟ تا چه سنی بدخشان بودی؟ من از تولدم زادگاهم بدخشان است، در یکی از دهات و قریه و قریه‌جات بدخشان اونجا زاده شدیم. در اونجا مکتب خودم به پایان رسانیم تا صنف 12. البته یک دوره خوبی بود و خوبی سپری شد و بعد از اونجا مو آرزویی که با خود دوران مکتب داشتم که من باید کجا باشم، چون دهات ما دسانه خود در ذهن خود مجسم میکردم. من در دهات هیچ چیز دیگر نمیتونستم ببینم، مشاهده بکنم در اطراف خود، اما چیزایی که در تلویزیون گاهی گاهی یگانه کسی در دهات تلویزیون میدید من بودم که میدیدم، میگفتم در آینده آینده ها من باید چی تر و چی رای داشته باشم که برسم در این تو یک جایا آینده من باشه. بازم بدبختانه به آرزوی خود نرسیده، باز موفق شدم به دیگر رشته دانشگاه که زراعت است. فعلا دیگه مردم های محل ما دهقان باسواد میگن. معمول رشته را تحمیلی بسر نگرم دولت تخار که سال دوم تمام شد، بخیر سال سوم دانشگاه. فکر نمی کنم از نگاه نیازمندی فرق داشته باشه. طبیبی می شدی در بدخشان یا که زارعی شوی یا مزرعه شناس شوی در بدخشان؟ زراعت خود تحمیلی می خوانم، بخش اقتصاد زراعتش می خوانم. ممکن است که نه، ممکن نیست. من برو باغ بیل به دستت بگیرد من این کارو بکنم. چون ما از خورده خود کردیم، باغ کردیم، از خورده باغداری کردیم، ما باغ داشتیم، زراعت کردیم، مالداری هم چه کردیم. چی دختر زیبایی بودی، حتما دیگه گل میکاشتی و خود چه خود کل چه کردیم. به هر صورت کودکیت چی بود نگذشت؟ خیلی گودی بازی کردی یا بیرون جز بازی کردی؟ من کودکی ما حال بیاد میارم که عیف به کودکیم که گذشته هیچ چیزی رو نکردیم و هیچ کاری نکردیم. جز اینکه دهات بودیم، ما نتانم آزاده نبودیم، شاید هم مال چراندیم. شاید که من با دهات این کار رو کردیم و دیگه بدخشان هستید. دهات و قریه بودیم، اما رسم آنات قریه بزرگ شدیم. بعد از صنف دوازده من تخار آمدیم. من از قریه و نمره عمومی از یک مکتب از یک ولسوالی ازش فارغ شدیم. تخار آمدیم، من تازه میخواییم که با سواد باشم. یعنی اینقدر ظرفیت سواد اونجا با یک ولایت فرق داشت که من تازه یعنی وارد یک میگفتم یک مرحله نو با سواد شده باشم. در این مرحله با سواد رشته ریاضی رو میخواندم و چهاردر از موفقان از رشته ریاضی از دهار فارغ شدیم و بعد رفتیم پشت زراعت شم. چقدر صادقانه بحث میکنیم. برصورت میدونیم که برای دخترای چوپان چه شعرهای سرودن، چه تصاویر خلق کردن، چه نقاشی هایی از دخترهای باید به خودت خیلی میبکنی. ای کاش یک چند روزی من دختر مالچران میبودم که در توصیف من میگفتن. به هر صورت چه زمان شاعر شدی؟ من وقتی که از حال هوای تیب بودم و اصلا ادبیات هیچ چیز مورد نظر من نبود، حتی در صنف ساعت درسی دری نمیشتم، میگفتم برو دری ساده است. وقت تخارم آمدم من رشته ریاضی را دوست داشتم، ریاضی انتخاب کنم، ریاضی میخواندم و
و همزمان دیدم که یک دختر دهات و شهر در یک ولایت پخته تر به یک قید شو، یک یعنی از ناحیه دهاتی بودن برای کاملا یک حس شهری بگیره، همه چیز برام نو بود، همه چیز متفاوت بود، حتی چهار دیوالی اولی متفاوت تر بود، یعنی کجا من قید هستم، هیچ چیز نیست، حتی دلتنگ آب روان هستی نیست، دلتنگ باخش هستی نیست، دلتنگ صدای گوسپانت هستی نیست، همه چیز برام دشوار دلتنگ تر بود. میخواستم یک سرگرمی پیدا بکنم که خودم و خودم راحت بسازم، یعنی چی باشه که من خودم راحت بکنم، هیچ نمیتونستم. و بعد مثلا یک سر درس ریاضی میخوندم، دیدم که هم خسته تر میشه برام، گاهی میتونستم چی بکنم، یک لحظه به خود فکر میکردم، یک خانواده خیلی کم اقتصادی یک چیزی هستیم که میگم چگونه باید خواهد. و بعد از شدم یک ساعت یک رادیو گوش میکردم که یک صدای می دلنگیز شاعرها که شعر دکلام میکنن، برام یک کم یک راحت بخش هست، همیارا میشنم یک چیزی، یک حسی در وجودم هست، میگفتم چطور بتانم که من همی صدای درون گرفته خودم مثل همینا بکشم و بسرایم و بخوانم. بعد از شبا به خود فکر میکردم، یک شب چیزی نوشتم مستقیما در برنامه فرستادم، میرم در صفحه موبایل مستقیم نوشتم مستقیم فرستادم، وقتی که دو طرف مجری برنامه میخوند تو فکر نمیکنم که من باش میرم من نوشته باشم، شاید اولین نوشته من بر مادر بوده. آه چه جالب. و تو گفتی از دهات با تلویزیون و رادیو سر کار داشتی؟ اونجا هم در خوردرکی بودم، در دهات هم باشیم. خیلی میدیدی بله. در خوردرکی هم بودم، شاید اولین کسی بود که خانواده ما دش داشتن، یک چیزی بسیار در قریه یک دش داشتن بسیار گپ خاص است. بازار ما بسیار مشکل میدیدم که اجازه نمیدن که دختر تلویزیون ببینن، که هر مثلا حتی میبینن کفر میشه که دکتر سرلوچ هم میبینی در تلویزیون و بچه ها رو میبینی نامرم هستن، باز من بیبی خود من خانه میداره میبینی که قاه قاه میخنده، باز من بیبی خود خواه میدادم، من خانه فامیل بیبی خود کلان شدیم، پدر مادر من مسافرت خارج بودن، باز من وارا خواه میدادم با تلویزیون تماشا میکردم و منظره رو دک میدیدم، چیزایی که میدیدم متلال حتی میدیدم تازه چیزی میبینی چی باشه که میگردن. این خدای من. در چه سبک و قالبی می سرایی؟ من وقت آغاز نوشته می کردم سبک و قالبی چیزا نمیشناختم و از غزل شروع کرده بودم آغاز من. معمولا چنین است یا دو بیتی می سراین یا غزل؟ و حالا هم دو بیتی و هم ربایی و هم غزل و هم چهارپاره و هم سفید میگن نیمایی نوشتیم. آفرین. تا تجربه کردیم. دانشگاه چطور فضایی است؟ در تخار دانشگاه یک فضای نسبتاً بر پایتخت مون، یک فضای خیلی قید سنتی است در اونجا در دانشگاه. دانشگاه نیست، دانشگاه دیگه دانشگاه است. آفرین. میگم بانویده باشه با یک اپاش بفهمه که اینجا چی فرقی میکنه با خب نمیتونه. این یک نوع دانشگاه. حالا دانشگاه اینجا را چی دیدی؟ دانشگاه اینجا ما تا هنوز اینجا دانشگاهش نرفتیم و میفهم که هر کس میتونه با میل خودش نفس کشیده میتونه اینجا، اما فکر میکنم یک وقت شما یک چیز مویشته کده بودین. بسیار. اینجا هم دایشگاه است، برخلاف دایشگاه در از دایشگاه. بعد اون یکی دیگه شد سال فامیل. خب همون بزنسی هم گفته بوده. خب از هنرهایی که میشناسی اگر شاعر نمی بودی دوست داشتی مثلا ای کاش کدام هنر می داشت؟ اگر من خود چون شاعر یک سال میشه طبیعی شعر نوشتیم، اگر من شاعر نمی بودم هم از آوان طفولیت نقاشی را دوست داشتیم، همین منظره سازی را دوست داشتیم، زیبای طبیعت را دوست داشتیم، اما ایتو نمیفهمیدیم که تو با زیبای طبیعت با شعر بیشتر حس میکنی، لمس میکنی، تو احساس میکنی. اما همیشه در ذهنم میگفتم که خدای من چی کار بکنم که طبیعت همیشه در چشمم زیبا منظم کنم، ترتیب بکنم، ببینم همین زیبایی را حتی با نقاشی خود به خود چی میکردم. اما حالا که شکر خداست که شعر مینویسم، زیباتر میتونم فضا را مزین کنم. بسیار خوب. گاهی دوزدانه به بچه ها نگاه کردی؟ یه را نمیشه گایی بگویی. همیشه همیشه این دختر شوخ شیطان. همیشه سر و کارم دانشگاه و دوستا بچه ها بودم و بیشتر از طبقه اوناست که من با می طبقه
خوبتر بودیم، خوبتر چه خوبتر نگاه کردیم. خوب نگاه کردی. چادری رو گاهی تجربه کردی؟ ما فقط در کابل چادری تجربه نکردیم، فعلا ما زیر چادری سنده تخار. خدای من، از زیر چادری بچه ها بیشتر میشه نگاه کنند؟ بله، چادری در بدخشان از چادری که بیشتر نگاه بکنه از او میکشیم، در تخار را اینجا بکایی که نه او چشما مستقیم دیده میشه، از این پنجره چادری بچه ها بسیار خوب نگاه میشن. نه ما تو بکرم کردیم. به هر صورت، و سوال آخر، سوال نیست، خواست است این که یک شعرتان بر ما بخوانید. ما باید یک شعر بخوانم. دوست دارین بسیار بخوانید؟ تا هر اندازه که زمان برنامه ما حوصله شد. خب من یک ربایی میخوانم بعد یک شعر. یک دختر بی کلاس و مبهم باشم، در پیش بزرگی شما کم باشم، باشد شما هر آن چرا که میخواهید، من را بگذارید که مریم باشم. آفرین. و یک غزل. دستهای تو تازه فهمیدم که فقط روی دست من زیباست، شاعری با تو شکل میگیرد، شاعری با تو واقعا زیباست. سالها از تنم سخن گفتی، از گل دامنم سخن گفتی، که تنت سرزمین ارزشمند، که تنت مثل یک وطن زیباست. برخلاف تمام شاعرها من به این فکر میکنم که مدام تو نماد برای زیبایی تو نباشی، چگونه زن زیباست. آه فرمان روای کل زمین، وارث آبرو سنگر و کین، مرد تا ابد اوقات شیرین، عاشق خندت شدن زیباست. با تو یک عمر در چمن زیباست، گل و نسرین و نسترن زیباست. پشت و وزن دگر چی میگردی، شیر در وزن تن تن زیباست. آفرین. این یک جای شنیده بودم شعر، یک جای مثل خوانده بودی یا ازت خواندن شعر، یک جای خواندن بسیار مقبول است. شعری که از یک حس زنانه میای، از زیبایی مردانه رو توصیف میکنه، مقبول است. آه کلن که شاعر مردای ما به زنا شعر گفتن بودن و ما یک شما رو سال کردن، یک امتبار کردیم که یکی میخواستیم ما رو هم توصیف شان بکنیم. چیز گناه خلایش احساس میکنن. ممنون شما که به بوی ما تشریف آوردید. سلامت شما، خوشحال هستم اینک در حضور شما هستم، از پنجره بوی ما با شما صحبت میکنم. موفق باشین. بقیه قسمت های بوی ما را دنبال کنید. چند پیش انجمن قلم افغانستان شاهد رونمایی کتاب کشف المحبوب اثر یاسین نگاه را با حضور جمع کثیری از فرهیختگان شهر کابل به رونمایی نشست. در این محفل آقایان تابش، مهرداد، محمدی و یسنا به نقد و بررسی این اثر پرداخته و تشابهات آن را با شعرهای عاشقانه عرب برشمردند. آقای یاسین نگاه خالق کشف المحبوب و باز کردن موضوعات خاص این مجموعه شعری از خودش نیز اشارات داشت. پیش از تو دست پیر مردی بودم، پیش از تو دست پیر مردی بودم که فراموش می شد روی میز شام، زندانی که روزها را می شمرد، سامیوار سربازی که به پایان مأموریتش فکر می کرد و دور انداختن پوتین ها، زنی که میه راسید از درد زایمان، کودکی که کلنجار میرفت با سایش، دیوانهی که دندان میگرفت دنیا را. از یاد برده بودی که ببندی گریبانت را، پایم را به میز غذا کشاندی و را رفتی میان دست و دهانم، چون اشتیاق مجدد رها از هرچی آدم و هوا و حیات، چون لحاف بر خودت کشیدیم و رفتم تا کشف قانون بیقراری، دلیل بیچاری آب با جزر و مد، زمستان و زمین های سوخته، رونق چای سیاه و سوگواری زنان زایرم خوشبخت، پخش می شوی در من مکرر، می پرسم نامت را، قبیلت را، قانونی که دوست می داری و مرحمتی که روا می داری به بندگانت. پیش از تو به جنایات و مکافات باور داشتم، دوست داشتم جنگل های دست نخورده را،
دنبال دلیری میگشتم، دیوانه ها را دشنام میدادم، کودکان را کودن میپنداشتم، تو چون دودی به هوا راندی تمام داوری ها را. و دیوانه ها پیوستم و کودکان، دلیری را تنها در عشق تو یافتم، ای که جنایت انکار دوست داشتن توست. با تو دوست دارم دوباره به دنیا بیایم، سرباز شوم، لبخند بزنم، زندان بروم و روی میز شام فراموش کنم خودم را در دست هایت. اجماعی از منتقدان ادبی معتقدند که وزن جزء و اون گوهر اصلی شعر هست. یعنی هیچ کسی با این نظر مخالف نیست، حتی سپید سرایان مخالف از این نظر نیست که بیاید انکار کنه و بگوید وزن جزء شعر نیست. یکی از منتقدان معاصر و بسیار متأخر آمریکایی به نام لوی آنترمر میگه که وزن نه تنها جزء اصلی و ذات و گوهر شعر و ادبیات هست، بلکه و موزون بودن، هماهنگ بودن اصلا جزء هستی است. اصلا جهان اگر موزون نباشه زیبا نیست. بعد او توضیح میده که در طول تاریخ بشریت قبل از اینکه معطوفی به عقلشان بوده باشد یا ملتفتی به عقل خود بوده باشد یا پیرو عقل خود بوده باشد، مجذوب به شیفته موزون‌ها و متناسب‌ها و تناسب‌ها و زیبایی‌ها بوده. این حرف واقعا حرف بسیار درست و دقیقی است. یک نگاهی همینطور آماری که بیندازیم در شاهکارها و آثار هنری، ما میفهمیم که یک درصد بالای آثار هنری درباره زیبایی های طبیعت است. چی نقاشی، چی ادبیات و چی ژانرهای دیگر ادبی. یعنی کارش این بوده که سعی کنه زیبایی های طبیعت و که در طبیعت وجود داره و تناسبات و موزون بودن هایی که در طبیعت وجود داره اینا را منعکس کنه و بازتاب بده. به صورت مشخصتر در ادبیات ما شما میبینیم که یک بخش عمده از آثار ادبی کارش این بوده که زیبایی ها و تناسب را موزون بودن را توصیف کنه. یعنی یک از رسالت های طول تاریخ ادبیات این بوده که سعی کرده زیبایی های طبیعت را منعکس کنه. بزرگترین تابلوهای نقاشی و آثار هنری ما میبینیم که سعی کرده است تناسب و زیبایی ها و موزون بودن طبیعت را منعکس کنه. گفت میگذارم سر که در گریبانت چقدر جهان سرازی میشود. در گریبانت که میگذارم سر، مردان زیادی زیر پایم له میشوند. بوی سیگار و شراب، بوی دست و دندان، گریبانی که شهری را سر به گریبان برده. دو جام شراب خانگی را میبندی، دو جام شراب خانگی را میبندی و با هیجان نفس میکشی. گویی نخستین مسافری هستم که در تو پیاده می شدم. گوشم چرا مالی اگر من گوشی نان. توان دیر ماندن در من نیست. از فتح همیشگی هر سرزمینی می ترسم. از گریبانت برک می دارم سر، چقدر جهان سر به زیر می شود. در گریبانت که می گذارم سر، برای برداشتن سری دیگر ندارم. اولی که درباره نام مجموعه شعر هست و طبعا او تصوری را که جناب نگاه دارد تا او تصور هرمونتیکی یا دریافتی را که خواننده دارد فرق میکنه. ما را به دریافتی یا تصور شاعر یا مؤلف کاری نیست. ما یعنی بنا به دریافت خود یا بنا به دریافت زیبایی شناسانه یک خواننده وقتی حرف میزنیم زیاد غافل گیر کننده نیست که نام یک مجموعه شعری عاشقانه باشه. یعنی
یک فرم زیدایانه یا فرمالیستی نیست که ما را در یک وسوسه و اقوای زیبای شناسانه پرتاب بکنم. وقتی مثلا شاملو میگه تو مرا به سببی نیستی، تو مرا به سببی نیستی، در اینجا یک کار فرمیک شده. ما میگیم که یعنی چی تو مرا به سببی نیستی؟ یعنی معنی زمینی یا تداعیش است که من تو را دوست دارم، یعنی تو برای من خیلی مهم هستی، تو مرا به سببی نیستی. یا وقتی نیما میگه که تو را من چشم در راهم شبنگام، یعنی به این معنا هست که یک تداعی دارد، تداعی شبا هنگام یک تداعی زینی دارد که همون دوست داشتن و منتظر بودن و عشق میرساند. و در اینجا من فکر میکنم محتوای کار یا روی کردی که در درون متن هست با او دریافتا و نام مجموعه میتونه یک کمی برای خواننده، لااقل یک خواننده‌ای که دریافت خاص خود دارد، برایش ممکن است که یعنی سنتی تصور شود. شعر نگاه از نظر من به لحاظ بوتیقایی تفاوتی که با شعرهای قبلی دارد ای هست که اگر شما مثلا اول من بانوان این کتاب به عنوان یک مجموعه شعر عاشقانه میدونم، این کتاب هم شعرهای زمان نوشته شده سالهای بسیار پیش که نگاه گرایش عجیبی پیدا کرده بود به عاشقانه های عرب. نزار قبانی که حتی ما در شعر بلقیس کابلی تأثیرات نزار قبانی را میبینیم که یک کتاب یک زمان ما با نگاه از تهران آورده بودیم، بلقیس و عاشقانه های دیگر، و این نام هم تقریبا از امو نام های هست که در شعرهای نزار آمده و این نشان میده که شعر عاشقانه نگاه به کدام سرچشمه ها پیوند داره. و در کنار از او غادت السمان یکی از شاعرهای بزرگ عاشقانه سرای بود که نگاه بیش از هر شاعر دیگه اینا را میخوان. البته خب ممکن است دلایل عاطفی هم برای ازی گرایش شعر نگاه و شعر عاشقانه در اون زمان وجود داشته باشه که طبعا وجود هم داشت. افسوس بی وفا ای نگارم، چرا چرا بردی ز کف شکی و قرارم، چرا چرا جز بی وفایی تو ندیدم وفا گهی، واقف نه ای ز قلب فگارم، چرا چرا. تحفه شاعر مجموعه شعری است از سید نورالدین رونق نادری که از آدرس انتشارات بهیر در سال 1394 با تیراژ 1000 شمارگان به چاپ رسیده است. ویراستاری آن را کمیته علمی کانون صفحه آرای نصر را علی شیر رستگار انجام داده است. ادبیات تخلیقی در هر شکل و گونه آن، یعنی داستان کوتاه، رمان، نمایشنامه، فیلمنامه و غیره، بازتاب انسان است و گونه هنری برای مخاطبان، یعنی انسان‌های زنده روی زمین، از سوی مؤلف یعنی داستان نویس، رمان نویس، نمایشنامه نویس، فیلمساز و غیره. و این مؤلف در ایجادیات و تخلیقات خود حتما اهداف دارد و انگیزه های. هنر نمایشنامه نویسی اثر جلال نورانی است که در سال 1389 خورشیدی و از آدرس انتشارات سعید در 1000 نسخه چاپ گردیده است. طراحی و برگارایی آن را عبدالرحیم یزدان پناه و صفحه آرایی این اثر را فرش پرس انجام داده است. هر نقد بایستی زیر ساخت تئوریک داشته باشد، زیرا تئوری های ادبی برای نقد ارزش نرم ابزاری خوانش را برای متن های ادبی دارد. در صورتی که یک نقد زیر ساخت تئوریک نداشته باشد، نقد به مفهوم امروزی نخواهد بود. آنچه نقد ادبی را در افغانستان همیشه دچار بحران نگه داشته، همین خواندن شدن تئوری های ادبی است. ممنون که تا این دم برنامه ادبی بوی ماه را دنبال کردید. ما را در فضای مجازی فراموش نکنید. تا بسته بعدی برنامه بوی ماه شما را به خداوند می سپاریم. بدرود.